Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you are all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson, Grade 10 English book, Unit 3, Lesson 5, Part 1, page 35 and 36. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز، خدا کنه که خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما شما. کتاب انگلیسی صنف دهم، فصل سوم، درس پنجم، بخش اول، صفحات 35 و 36 کتابتان. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. In the previous lesson, dear students, we have studied two sections. The first section was word study and the second section was writing. شاگردای نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است که یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. ما شما در درس گذشته دو بخش را آموختیم. اولین بخش مطالعه کلمه بود و دومین بخش نوشتن بود. So, in today's lesson we will study two sections. خب، در درس امروز شاگردای عزیز ما شما قرار است دو بخش را بیاموزیم. The first and the second section is activities. اولین بخش و دومین بخش فعالیت هاست که ما شما میخوانیم و یاد میگیریم. شاگردای عزیز، میفهم کارهای خانگیتون انجام دادین. نام خدا شاگردای لایق هستین. حتما در آخر میبینم. قلم، پنسل، کتاب و کتابچه‌تان آماده؟ بیاییم که درس خود شروع کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم آکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Activities، فعالیت ها. Comparing schools in different countries. مقایسه کردن مکاتب در کشورهای مختلف. A. Study this table with your partner. گفته شده که امی جدول را همراه دوستتان، همراه پارتنرتان یک بار مطالعه کنین، بخوانید. خب، بیاین که یک بار مرور کنیم، بخوانیم، ببینیم این جدول چی است. در نخست شاگرد عزیز، اگر شما متوجه شوین میبینین که افغانستان، بریتن، USA، یعنی مکاتب افغانستان، مکاتب انگلستان و مکاتب ایالات متحده امریکا است. درست؟ خب، ببینین the first one اولش مقایسه کردم. How old are the children when they start primary school? اطفال چند ساله می باشن زمانی که مکتب ابتدایی را شروع میکنن یا وارد دوره ابتدایی مکتب میشن؟ چند ساله می باشن؟ In Afghanistan 7، در افغانستان 7 ساله، بریتن در انگلستان 5 ساله and USA 6. و در ایالات متحده امریکا شاگردان یا اطفال 6 ساله می باشن زمانی که وارد دوره ابتدایی مکتب میشن. So, the second one. دومش How old are children when they graduate from high school? اطفال چند ساله می باشن زمانی که از مکتب فارغ التحصیل میشن؟ In Afghanistan 18, in Britain 16 and in USA 16 also. در افغانستان 18 ساله می باشن، در ایالات متحده امریکا و بریتانیا یا انگلستان 16 ساله می باشن زمانی که فارغ التحصیل میشن از مکتب. سومش How many schools do the children usually attend? اطفال در چند دوره مکتب حضور پیدا میکنن، اشتراک میکنن یا میرن؟ In Afghanistan 2, in Britain 2 and in USA 3. در افغانستان در 2 دوره، در 2 مکتب، در انگلستان هم در 2 مکتب و در امریکا در 3 مکتب. What time does the school day start? خب، یک روز مکتب یعنی زمانی که مکتب شروع میشه چند تا چند می باشه؟ میبینین شروعش است 7 a.m. in Afghanistan، ساعت 7 صبح در افغانستان، 9 a.m. in Britain، ساعت 9 صبح در انگلستان، 8:30 a.m. in USA، در ایالات متحده امریکا ساعت 8:30 صبح صنفای مکتبشان آغاز میشه. پنجمش What time does the school day finish؟ خب،
7:30 9 8:30 که زمان که مکاتب آغاز میشه. چی وقت ختم میشه؟ 11:30 am ساعت 11:30 ختم میشه در افغانستان. 4 p.m. in Britain ساعت 4 عصر در انگلستان and 3:30 p.m. in the United States of America در ایالات متحده آمریکا ساعت 3:30 بعد از ظهر چی میشه؟ مکتبشان تمام میشه. تایم درسیشان ختم میشه. So, sixth one, ششمش. How many hours do the children spend in class? خب چند ساعت اطفال شاگردان در صنف سپری میکنن؟ In Afghanistan 4.5 hours, in Britain 6 hours and in the United States of America 6 hours. در افغانستان 4.5 ساعت، در انگلستان 6 ساعت و در امریکا باز هم 6 ساعت شاگردان سپری میکنن. هفتمش. How many subjects do the pupils study in high school? شاگردان در دوره لیسه در مکتب لیسه چند مضمون میاموزند؟ In Afghanistan 18 در افغانستان 18 مضمون. In Britain 2 or 3 2 یا 3. In USA all در ایالات متحده آمریکا تمامش. خب این فرق هایی بود که ما شما خواندیم. بریم به اکتیویتی B. Now make sentences. Use the table to compare schools in the different countries. The words and box below will help you. دقت کنین شاگرد عزیز، گفته شده که حالا جملات بسازین شما و چی کنین؟ جملات بسازین و از جدول کمک بگیرین که شما مقایسه کنین چی را؟ مکاتب کشورهای مختلف را. و گفته شده که همین کلمات در باکس که هست بر شما کمک میکنه. خب بیاین کار کنیم. یک مثال کار شده، کتاب بر ما شما کار کرده، گفته Schools in Afghanistan start earlier than schools in Britain. مکاتب در افغانستان وقتتر زودتر شروع میشه نسبت به مکاتب انگلستان. خب بیاین که ما شما جور کنیم. میتونیم که ما شما یک مثال جور کنیم، بگیم The school day in Afghanistan is shorter than the school day in Britain. یک روز درسی در افغانستان کمتر است، کوتاه‌تر است نسبت به انگلستان. یک جمله دیگه جور میکنیم، میگیم که In Afghanistan, students in high school study more subjects than the students in Britain. شاگردایی که در افغانستان درس میخوانند در مکاتب افغانستان، شاگرد عزیز دقت کنین، مضامین زیادتر را میخوانند نسبت به شاگردایی که در انگلستان هستند. خب یک جمله دیگه هم جور میکنیم، باز بقیه‌اش شما میتونین که تنظیم کنین، جور کنین. Children in Britain starts school earlier than the USA children. دقت کنین، اطفال که در انگلستان زندگی میکنن آنها در مکتب زودتر وقتتر شامل میشن یا شروع میکنن مکتب زودتر وقتتر نسبت به شاگردای یا کسایی که در امریکا زندگی میکنن. اگر متوجه شده باشین بیادتان باشه در انگلستان اطفال در چند سالگی شروع میکردن مکتب، در انگلستان در 5 سالگی مکتب شروع میکردن و در امریکا در 6 سالگی، یعنی که 1 سال وقتتر شروع میکنن. خب بریم به اکتیویتی بعدی. Activities، فعالیت ها. Comparing schools in different countries. مقایسه کردن مکاتب در کشورهای مختلف. بازم عنوان قبلی. Practice the following conversation with your partner. محاوره زیل همراه با دوست، شریک یا پارتنرتان چی کنین شاگرد عزیز؟ تمرین کنین. من براتون میخوانم، شما هم دقت کنین. پس Student A، شاگرد اول میگه Hello, you are from Saudi Arabia, aren't you? میگه سلام، شما از عربستان هستید، همینطور نیست؟ Student B، شاگرد دیگه میگه Yes, I am. میگه بله، هستم. Student A، شاگرد دیگه برش میگه What is it like? Does everybody have to go to school? میگه چگونه است؟ آیا همه باید مکتب برود؟ درباره مکاتب ازش پرسان میکنه، میگه چگونه است؟ Student B، شاگرد دیگه جواب میده، همین کسی که دیگه از عربستان است، میگه که Yes, everybody goes to school nowadays. برش میگه بله، در حال حاضر
همه مکتب می رود. Student A شاگرد اول برش میگه Do you have a long day in school؟ برش میگه آیا وقت مکتب شما طولانی است؟ Student B شاگرد دیگه برش میگه Well, we start at about 7 in the morning and finish at around 1 in the afternoon. میگه که خب مکاتب عربستان حدود ساعت 7:30 صبح آغاز و حدود ساعت 1 بعد از ظهر تمام می شود. یعنی از ساعت 7 صبح مکتب شروع میشه تا ساعت 1 بعد از ظهر. Student A شاگرد اول میگه How often do you have homework؟ میگه چقدر اوقات شما کارخانگی می داشته باشید؟ Student B شاگرد دیگه میگه Every evening هر شام، یعنی هر شام ما کارخانگی داریم. Student A شاگرد دیگه میگه Do you take exams or earn credits to get a school certificate؟ میگه که آیا برای گرفتن سند فراغت مکتب امتحان میدهید یا واحدهای درسی میگیرید؟ یا ایست که کردیت یا واحدهای درسی را تکمیل میکنن یا ایست که امتحان میتنا امو سرتیفیکیت یا مو سند یا مو شهادت نامه هر چیزی که شما میگین گواهی نامه امو را میگیرن. Student B شاگرد دیگه میگه We take exams میگه ما امتحان میدهیم. Student A شاگرد دیگه میگه It sounds interesting doesn't it؟ میگه جالب به نظر میرسد همین طور نیست؟ Student B شاگرد دیگه میگه Yes it does میگه بله همین طور به نظر میرسد. خب شاگرد عزیز ای بود محاوره که ما شما بین دو شاگرد خواندیم که یکیش احتمالاً افغانی بود و دیگرش هم کجایی بود؟ از عربستان بود، عرب بود. خب شاگردای نهایت عزیز یک بار درس را مرور کنین، اگر که سوال داره میتونین که پرسان کنین. سوال شاگردا؟ سوال قاسم سوال داری؟ استاد جمله اول را دوباره ترجمه کنید. بسیار خوب. قاسم عزیز متوجه باش. قاسم میگه که استاد خط اول را یک بار دوباره معنا کو بخوان که ما یاد نگرفتیم. قاسم عزیز دقت کو پس. خب شاگرد A یا student A شاگرد است. خب یک نام مانده برش. میگه که hello you are from Saudi Arabia aren't you؟ میگه که سلام شما از عربستان هستید همین طور نیست؟ دوباره برات معنا میکنم دقت کو فکر کنم که نفهمید یک رقم گیج طرف مسائل داری قاسم. hello you are from Saudi Arabia aren't you؟ میگه که سلام شما از عربستان هستید همین طور نیست؟ بازو میگه yes I am بله من هستم. بعد از او سوال پیچش میکنه و ازش سوال کرده میره. خب بر صورت شاگرد عزیز این بود درس امروز ما و شما. بیاین که درس امروز خود یک جمع بندی کنیم. Dear students, in today's lesson we have studied two sections. The first and the second section was activities. شاگردای نهایت عزیز ما و شما در درس امروز دو بخش را آموختیم. اولین بخش و دومین بخش فعالیت ها بود که ما و شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم به طرف کارهای خانگی. قلم و کتابچه‌تان آماده شاگردای عزیز نوشته کنین homework کارخانگی. آفرین آماده. آها یک لحظه که شبیر هنوزم نکشیده کتابچه خود را. یس آماده است شبیر؟ بسیار خوب. نوشته کنین compare the schools between Afghanistan and Pakistan. Compare the schools between Afghanistan and Pakistan. شاگردای عزیز مکاتب افغانستان و پاکستان چی میکنین؟ شما کمپیر میکنین یا چی میکنین؟ مقایسه میکنین. ما شما خواندیم و یاد گرفتیم که چگونه میتونیم ما مقایسه کنیم. درست؟ خب شاگردای نهایت عزیز این بود درس امروز ما شما. خدا کنه که یاد گرفته باشین. کارهای خانگیتان انجام بدین. درسایتان هم بخوانین. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما رو به الله یکتا و بی‌نیاز میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.